نداء الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني وكان لي السبيل إلى المعالي ونورا للهداية والبيان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحیم. قبل از سوره مبارکه صاد سوره صافات است. در سوره صافات بحث شفاعت خدایان باطل هست که اونها نمیتونن شفاعت بکنند و اونها نمیتونند برای شما در روز قیامت سفارش بکنند، اونها کاری نیستند. حال در سوره صاد خدای عزوجل بیان میفرماید که حتی بعضی از بندگان که مشرکین اونها را فریاد میزنند، بعضی از انبیا، خاصان خدا، مقربان خدا، اونا خودشون دوچار مشکل و دوچار مصیبت شدند. خدای عزوجل در سوره مبارکه صاد در بخش پایانیش بحث انبیا را میارد و اینکه انبیا چه سختی‌هایی، چه شدائدی، چه روزهای سنگینی برایشون بود و اونها در سخت‌ترین شرایط و حالات خدا را فریاد میزدند. پس اینهایی که خودشون محتاج خدا هستند، بندگان صالح، خودشون از خدا میخواهند، از خدا میطلبند، اینها چطور میتوانند که برای دیگران شفاعت بکنند؟ چطور میتوانند شفیع غالب دیگران باشند؟ در این سوره الله عزوجل در ارتباط با انبیایی که بر اونها مشکلات آمد، برای اونها رنج آمد، سختی ها تحمل کردند، اونها میاد انشاءالله که همون مدعای سوره صافات هم اثبات میشه. صاد والقرآن ذی الذکر. الله عزوجل ابتداءً سوگند یاد میکند به قرآن که دارای شرف است. این سوگند یاد کردن یعنی قرآن را شاهد گرفتن، از خود قرآن استدلال گرفتن. الله می فرماید والقرآن ذی الذکر، ای ذی الشرف، دارای ذکر بلند، دارای شرف و جایگاه و مرتبت. سوگند به این قرآن ذی الشرف. بل الذین کفروا فی عزت و شقاق. ببین جواب سوگند از نظر شیخ حسین علی رحمه الله مقدر است، چون در سوره های قبلی، در سوره فاطر، سوره یاسین، سوره صافات، سوره سبا، در همه این سوره ها دلائل بر اثبات توحید بوده، دلائل مختلف. سوره لقمان دلائل عقلی نقلی. لذا اینجا خدا می فرماید که سوگند به این قرآن، یعنی این قرآن و آیات قرآن شاهدند که ما بقی موضع و شبهه، دیگه جای شبهه نیست، هیچ شک و تردیدی برای شما نمونده، همه اشکالات شما مرتفع گردید، اشکالات شما دور شد. خب اشکالاتشون که دور شد چرا ایمان نمی آورند؟ الله علت را می فرماید بل الذین کفروا فی عزت و شقاق. این که ایمان نمی آورند علتش اینه،
بلکه کسانی که کفر کردن فی عزت، عزت هم به معنی نخوت و تکبر میاد، اینجا به معنی تعصب است. کفار در تعصب و شقاق، مخالفت و عناد هستند. این که توفیق ایمان ندارند چون تعصب دارند و ضد دارند، و الا جای برای شبهه نمانده، جای تردید نیست. تمام اشکالاتشون را الله عزوجل به وسیله دلایل عقلی و نقلی جواب دادند. حتی درباره فرشتگان الله فرمودن که فرشتگان خودشون وقتی که صدایی در آسمان ها میشه وحشت زده میشن، چه خبره؟ و اینا چطور میتوانند شفیع غالب بشند؟ کم اهلکنا من قبلهم من قرن فنادوا ولا تحین مناص. سبحان الله. الله تخویف دنیوی بیان میفرماید. اینایی که در ضد و تعصب هستند بشنوند اقوام گذشته را که چگونه خدا هلاک کرد. کم اهلکنا من قبلهم من قرن، از قرون گذشته چقدرها را ما هلاک کردیم. اما به وقت هلاکت فنادوا، فریاد زدند، صدا زدند که به داد ما برسید. ولا تحین مناص. الله می فرماید نبود اون وقت خلاصی. مناص ای خلاص، یعنی ولا تزاک الحین حین مناص. ولا تا این لا مشبه بلیس هست، تا زائد است. ولا تا یعنی ولیس ذاک الحین حین مناص. اون زمانی که اونها گفتم کمک دیگه وقت کمک نبود، تمام شد. الله فرصتی داد، از فرصت استفاده نکردن. حال عمده اشکال اینها چی است که ایمان نمی آورند؟ الله می فرماید که مشکلشون اینه که ما از جنس خودشون پیامبری فرستادیم، به جای قدردانی ناقدری می کنند. وعجبوا ان جاءهم منذر منهم. الله می فرماید آنها در تعجبند، در حیرتند. ان جاءهم منذر منهم، اینکه آمده منذری از خودشان. وقال الكافرون هذا ساحر کذاب. این همه زجر و توبیخ بر کفار. کافران میگویند این جادوگر کذاب است. ساحر در معجزات را که نشان میداد میگفت این جادوه. کذاب در ادعای توحید نبوت، این که میگه فقط یک خدا و میگه من پیامبری اون خدا، در این کذاب میگفتن. پس ساحر مربوط به معجزات است و کذاب مربوط به چیه؟ ادعای توحید و رسالت. اجعل الالهة الها واحدا. ببین مدار اختلاف روی این بود. اونها خدا را انکار نمی کردند، خدا را قبول داشتند، ولی اینکه یک خدا این قبول نداشتند. هم خدا می گفتن. چی؟ هم خدا، یعنی دیگران هم و خدا هم، همه چیز پرست بودند، خیلی خداها را می پرستیدند. لذا الله می فرماید اجعل الالهة الها واحدا. آیا قرار داده آلهه را اله واحد؟ ان هذا لشیء عجاب. این چیز بسیار تعجب برانگیزی هست. عجاب مبالغه عجب است. این خیلی باعث تعجبه که همه خدایان جمع بشند، بقیه تعطیل، بقیه درشون بسته بشه، فقط یک خدا. این نمیشه. این خیلی عجیبه. الله عزوجل می فرماید وانطلق الملأ منهم ان امشوا واصبروا على آلهتكم. این اشاره به یک جلسه ای هست از مشرکین که از اون جلسه برخواستن، گفتن بریم خدایان خودمون را حفظ کنیم. جلسه ای که ابو جهل با چند تا از دیگه سران قریش، ابو جهل بود، عتبه بود، شیبه بود، امیه ابن خلف بود، عاص ابن وائل بود، انس ابن ناظر بود. این کله گنده های مشرکین اینا آمدن پیش ابو طالب
و گفتند که به برادرزادت بگو دست از سر خدایان ما بکشه، با خدایان ما کار داشته نباشه، ما هم با خدای او کار نداریم، او عبادت خدای خودش را بکنه، ما عبادت خدای خودمون را. بد و بیراه نگه. ابو طالب برادرزاده را خواستن، رسول الله صلی الله علیه وسلم را خواست و گفت که این قوم تو قریشی ها آمدند و این خواسته را دارند. آن حضرت صلی الله علیه وسلم فرمود من به اینها یک کلمه، یک جمله نگم که اگر این جمله را تلفظ بکنند و تکرار بکنند الله عزوجل سیادت و سرداری عرب را به اینها میده و غیر عرب هم تابع و فرمانبر اینها میشه. چنین عزتی اونا. گفت ابو جهل گفت یک کلمه نه 10 کلمه بگو. چیه؟ برای کلمه هست ما میگیم، هر چی تو بگی. آن حضرت صلی الله علیه وسلم فرمود لا اله الا الله. اینه که گفت ناراحت شدند، حساس بودن روی همین. اجعل الالهه الها واحده، همین بود. لا اله معنی اینه که همه خدایان نف بغیر از الله، همه کاری نیستند. پس از این ناراحت شدن. گفتم بریم. جلسه برخاست شد، بریم خدایان خودمون را حفظ کنیم، بر اونها بمانیم، استقامت کنیم. وانطلق الملأ منهم، رفتن ملأ آنها. ملأ منظور درباریان، همنشینان، کسانی که با هم جلسه می گرفتند، با این مضمون رفتند، با این پیغام که انمشو، برید واصبروا علی آلهتکم، و بر آلهه خودتون تحمل کنید، صبر کنید، استقامت کنید. ان هذا لشیء یراد، این چیزی هست که اراده شده. یعنی اراده همینه که ادعای توحید را رد کنیم. اراده ای که بر اون یعنی تصمیم گرفته شد، بر اون مصوب شد، ما تصویب کردیم همینه که توحید را رد کنیم، بر خدایان خودمون استقامت کنیم. توحید یعنی فقط یک خدا. ما سمعنا بهذا فی الملت الاخره، ما این چیز را نشنیده بودیم در ملت آخره. مراد از ملت آخره دین عیسی علیه السلام، ملت های آسمانی مرادشون بود. اینها که آمدند قائل به یک خدا نیستن، قائل به تثلیثن، 3 تا خدا هستن. میگه یکی عیسی است، یکی روح القدس، یکی الله است. پس حتی در این دین که ادعای دین آسمانی دارد هم توحید نیست، تثلیث است. گرچه توحید بود اما اونها چی کردند؟ اونها تثلیث را از خود ایجاد کردند. لذا میگه ما سمعنا بهذا فی الملت الاخره ان هذا الا اختلاق، نیست این توحید مگر ساختگی. اختلاق به معنی ساختگی. این پیغمبر از خودش ساخته، چنین چیزی اصلا وجود نداره که فقط یک خدا باشد. انزل علیه الذکر من بیننا، بعد از اشکال و ایراد بر توحید، الان اشکال و ایراد بر چی هست؟ بر رسالت است. آیا از میان این همه سردار، این همه پولدار، این همه آدمای با شخصیت و معتبر بر ایشون وهمیت و بس؟ انزل علیه الذکر من بیننا، آیا بر او ذکر نازل شد از میان ما؟ چرا به ما نگفت خدا اگه چنین چیزی است؟ الله عزوجل میفرماید این بدبخت ها که اینطور عناد دارن، بل هم فی شک من ذکری، اینها در واقع در شک هستند از ذکر من. ذکر من یعنی قرآن که الان خواندیم، والقرآن ذی الذکر، یا توحید من. اینها در شک هستند چون قرآن هم توحید بیان میکنه. بل لما یذوقوا عذاب، علت اصلی اینه که سرشون، کلشون هنوز باد داره، هنوز عذاب را نچشیدن که بفهمند یعنی چه. لما یذوقوا عذاب. ام عندهم خزائن رحمت ربک العزیز الوهاب. الله عزوجل الان جواب یاوگویی های اونها را میده. اونا چی گفتن؟ انزل علیه الذکر، چرا بر او ذکر نازل شده بر ما نشده؟ الله میفرماید مگه خزائن پروردگار دست شماست؟ شما کلید دارید؟ ام عندهم خزائن رحمت ربک العزیز الوهاب.
خزائن رحمت رب، آن ربی که غالب است هر کاری میتونه بکنه و اون ربی که الوهاب به هر کسی میبخشد. الوهاب یعنی چی؟ به هر کسی میبخشد. پیغمبری را، نبوت را به محمد صلی الله علیه وسلم بخشیده. آیا این خزائن، کلید خزانه به دست اینها است که اینا اینقدر ادعا دارند؟ ام لهم ملک السماوات والارض و ما بینهما، یا اینکه اینها که این همه ادعا دارند شاید ملک آسمان ها و زمین و ما بینشان در اختیار اینهاست، پادشاهی مال اینهاست. اگر اینطوره فلیرتقوا فی الاسباب، ارتقا کنند، یعنی برن بالا فی الاسباب، راهایی که منتهی به آسمان میشن، بگو برند و ملک را به دست بگیرند، اختیار را به دست بگیرند. الله عزوجل این گونه جوابشون را داد و حال پیغمبر خودش را تسلی میده. جند ما یعنی این یک لشکری هست. هنالک اینجا مهزومون، بالاخره شکست خورده هست. من الاحزاب، جند ما من الاحزاب، جند من الاحزاب یعنی این قریش چرا نگرانی ای پیغمبری من؟ اینها یک لشکری از بقیه لشکرها، یک حزبی از بقیه احزاب. خیلی احزاب بودن تو این دنیا، اینم یکی از اونها، هیچ برتری از اونها ندارد. اینم هنالک مهزومون، اینجا شکست میخورن. بعضی گفتن هنالک، این سوره مکی هست، بعضی میگن هنالک اشاره به مصرعشان در بدر است، یعنی اون جاهایی که اینها کشته میشند و لاششون و جسدشون میفته، اشاره به اونجاست. الله میفرماید که این یه لشکر است، اینجا میفتند. این اشاره را فقط الله میدونه. لذا اشاره به ذلت و بدبختی مشرکین هست که اینها بالاخره شکست میخورند. جند ما هنالک مهزوم من الاحزاب، یک لشکری هستند، یک حزبی هستند از احزاب. هنالک مهزوم، اینجا اونها شکست میخورند. الان نمونه از اقوام گذشته، از احزاب گذشته چطور شکست خوردند، چطور عذاب آمد. مگه خون اینها رنگی تر از اونها؟ کذبت قبلهم قوم نوح و عاد و فرعون ذو الاوتاد. قبل از قریش مکه تکذیب کرد، قوم نوح تکذیب کرد، قوم عاد تکذیب کرد، فرعون تکذیب کرد. اون فرعونی که ذو الاوتاد بود، دارای میخ بود. قبلا عرض کردم ذو الاوتاد را بنابر دو دلیل، دو تفسیر. یکی این که ذو الاوتاد کنایه بود از استحکام ملکش، چون خیمه ای را که هرچی میخ بیشتر بزنی محکمتر میشه. یعنی چنان پادشاهی و ملکی داشت که اصلا فکر نمی کردی سرنگون بشه. ذو الاوتاد بود. بعضی میگن از ذو الاوتاد اشاره به چی هست؟ به اون شکنجه‌ای که فرعون میداد. این ننگ برای فرعون، این ننگ برای فرعون که مردم را، مخالفین خودش را وقتی که میبست، چار دست و پایشون را به میخا میبست و بعد به وسیله تازیانه و دره میزد. آسیه رضی الله عنها را اینگونه شهید کرد. عرض کنم که مثل این که خیلی ها هستن امروز یک جنایتی میکنن، به اون جنایت معروف هستند. امریکایی ها را مثلا الان وقتی که بخوایم طعنه بزنیم میگیم ابو غریب، یعنی تو زندان ابو غریب چه جنایاتی کرده، سرشون پایین میفته. اگر کوچکترین عرض کنم حسی از بشر دوستی باشد در وجودشان، یا عرض کنم این زندانی که گوانتانامو که مجاهدین را میبرند، اصلا رفتاری که با حیوانشون رفتار را نمی کند. رؤسای بعدی امریکا آمدن تعطیل کردن از بس که واقعا ننگ بود برای اونها، یک لکه سیاهی در پرونده شون بود. پس ذل اوتاد از این قبیل، یعنی نوع شکنجه‌ای که داشت میداد اون را خدای عزوجل به تصویر کشیده یا به رخ فرعون کشیده میشه. و ثمود و قوم لوط،
همچنین ثمود و قوم لوط، قوم ثمود صالح را تکذیب کردند، قوم لوط از حضرت لوط را، و اصحاب الایکه حضرت شعیب را. اولئک الاحزاب، اینا هم احزاب بودند. از این قریش مکه خیلی قویتر، تنومندتر، بهتر. ان کل الا کذب الرسل، نبود هر یکی از اینها مگر رسولشان را تکذیب کردند. فحق عقاب، بعد از تکذیب عذاب نازل شد. پس مشرکین مکه، مخالفین رسول الله هم همون انتظار را داره. الله می فرماید و ما ینظر هؤلاء الا صیحة واحده، اینا منتظر نیستن مگر منتظر یک فریاد هستند. صیحة واحده همون نفخه اسرافیل است که ما لها من فواق. فواق اصل مهلت اندک را میگند. اصلش فواق میگن شتوری را که بدوشید، کسانی که مالداری شتر کردن بهتر میدانند. شتر را که بدوشی، یک مقداری که بدوشی شیرش تمام میشه، کمی میذاری که بگردد و یک چند دقیقه دیگه، نیم ساعت دیگه، یک ساعت دیگه دوباره میری ادامه میدی دوشیدن را. همین فاصله را میگن فواق، یعنی فاصله بین دو بار دوشیدن، این را میگن فواق. لذا الله میفرماید به اندازه فواق به اینها فرصت نمیرسد، یعنی همون فرصت اندک و مهلت اندک هم نیست دیگه، تمام میشه. ایمان بیاورند دیگه اون وقتش نیست. وقالوا ربنا عجل لنا قطنا قبل يوم الحساب، زجر و توبیخ بر این انسانهای سنگ صفت که در قلبشون سنگه، به جای اینکه انابت بکنن، به جای اینکه بترسند از خدا، میگن بر اله عجل لنا قطنا، سهم ما را زودتر بده از قبل از روز حساب. سهم ما را از چی؟ از عذاب. عجل لنا قطنا ای قسطنا من العذاب الذي توعدنا به، بیضاوی گفته سهم ما از عذابی که تو ما را وعید کردی، ترسوندی قبل از روز قیامت، الان ما را عذاب بده. پیغمبر خیلی حزین میشد بر این صحبت ها. الله حبیبش را تسلی میده، اصبر علی ما یقولون، صبر کن بر آنچه که میگویند. واذکر عبدنا داوود ذا الأید، یاد کن بنده صبور ما داوود را که دارای قدرت بود. الله عزوجل به داوود علیه السلام پادشاهی داده بود، قدرت داده بود، اما داوود انه اواب. الله عزوجل چند تا وصف بیان می‌فرماید. اول عبدنا، بنده ما، افتخار برای داوود علیه السلام. دوم ذا الأید، دارای قدرت یعنی پادشاهی. سوم انه اواب، به کثرت به خدا رجوع میکرد، همیش عبادت، همیش یاد حق، بیشتر اوقاتش. چقدر میزیبد که انسان قدرت داشته باشد، قدرت و نیروی جسمی، مالی، همه چیز، و بعد عابد باشد، بار بار خدا را تضرع بکند. انه اواب. الله عزوجل به داود چه امکاناتی داده بود. انا سخرنا الجبال معه، ما با او کوها را مسخر کردیم. قبلا خواندیم که داود میرفت تو کوه، با یک ترانه خاص الله را یاد میکرد و ذکر میکرد. کوه هم نوا میشد، پرنده ها هم نوا میشد. یسبحن بالعشی والاشراق، تسبیح میگفتن صبح و شام. صبح و شام، عشی بعد ظهر، اشراق صبح، یعنی دائما. و الطیر محشورة، و همچنین پرنده ها جمع می شدند، همه جمع می شدند اونجا و بالای سر داود ذکر می کردند. کل له اواب، همه برای الله عزوجل اواب بودند. اواب یعنی رجوع کننده، مشغول ذکر الله عزوجل. و بعضی گفتن کل له ای لداود،
كل واحد من الجبال والطير لأجل تسبیحه رجاع الى تسبیح. چون که داود تسبیح می گفت، اینا به خاطر داود و به خاطر ذکر داود تسبیح می گفتند. اما و شددنا ملکه، ما ملک داود را مضبوط و محکم کردیم. و آتیناه الحکمه، نبوت هم بهش دادیم. و فصل الخطاب، خداوند خیلی کمالات به داود داده بود، فصل الخطاب بهش داده بود. فصل الخطاب یعنی چنان فصاحت و بلاغت بهش داده بود که در هر جریانی، در هر قضیه‌ای داود علیه السلام سخنی که می گفت فصل الخطاب بود، یعنی آخرین سخنی او بود. دیگه کسی روی سخن داود سخن نمی گفت. داود قاضی بسیار بزرگی بود، فیصله کن بسیار بزرگی بود، اما این پیامبر خدا با وجود این عظمتی که داشت مورد امتحان الهی قرار گرفت. امتحان چی بود؟ اول داستانی که قرآن تعریف می کند. الله می فرماید و هل اتاک نبأ الخصم، آیا پیش تو آمد اخبار دو نفر که با هم درگیر بودند؟ اذ تصوروا المحراب، زمانی که از دیوار خودشان را در عبادت خانه انداختند، از در آمدن نگهبانان نگذاشتند، از دیوار خودشون را انداختند پیش داود. اذ دخلوا علی داود، زمانی که آنها داخل شدن بر داود، ففزع منهم، داود از اونها ترسید، چون اوقات داود تقسیم بود. به وقت عبادت هیچ جرأت نداشت، نه زن و بچه، نه کسی از ماموران، نه کسی از کارمندان، نه مراجعات مردم. وقتی که مال زن و بچه بود، مال زن و بچه بود دیگه. وقتی که برای قضا بین مردم می نشست، فقط ملاقات های مردمی بود، بسیار منظم روی ترتیب. اما اینجا برای عبادت در محراب است. محراب یعنی عبادت خانه. یهو از دیوار دو نفر خودشون را انداختن، ترسید، گفت اینا حتما قصد جان مرا کردند. قالوا لا تخف، گفت نترس. خصمان بغى بعضنا على بعض، دو نفر خصم هستیم، یعنی دو نفر با هم اختلاف داریم، یکی بر یکی من ظلم کرده. بغى بعضنا على بعض، آمدیم پیش تو که پیغمبر خدا هستی، فحکم بیننا بالحق، به حق بین ما فیصله کن. ولا تشتت، یعنی بر ما ستم نکن، ظلم نکن. واهدنا الى سواء الصراط، ما را به راه درست هدایت کن. و مشکلتون چیه بگید؟ یکی گفت ان هذا اخی، این برادر من هست، له 99 نعجه، 99 تا گوسفند داره، ولی نعجه واحده، من یک گوسفند دارم. این مرا تحت فشار قرار داده، فقال اکفلنیها، همون یکی را به من بده تا مال من 100 تا بشن. و عزنی فی الخطاب، و در خطاب خودش مرا تحت فشار قرار داده، یعنی در این خواسته من تحت منگنه قرار داده که باید این یکی را هم بهش بدم. وقتی که این گفت، داود علیه السلام چی گفت؟ قال لقد ظلمك بسؤال نعجتك الى نعاجه، این واقعا بر تو ظلم کرده که سوال کرده گوسفند تو را به گوسفندان خودش که این را هم با اونها همراه بکنند. 99 تا داره، بسش نیست، این یکی را هم میخواد اضافه بکنی. و ان کثیرا من الخلطاء، خیلی از شرکا هستند که لیبغی بعضهم علی بعض، بعضی بر بعضی ستم میکنند، ظلم میکنند، همینطور که این برادرت بر تو ظلم کرده. الا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وقلیل ما هم، مگر کسانی که ایمان داشته باشند و عمل صالح انجام بدن، اونها اندکند. یعنی مؤمنین و صالحین ظلم نمیکنن، بقیه ظلم میکنن. وقتی که اینو گفت، اینها به هم دیگه نگاه کردند، خندیدن، ناپدید شدند. داود متوجه شد اینا فرشته بودند. و ظن داود انما فتنا، یقین کرد داود که خدا مرا آزمایش کرد. فاستغفر ربه، همینجا در جا از رب مغفرت خواست، معذرت خواهی کرد. و خر راکعا و اناب، راکعا یعنی ساجدن، به سجده افتاد.
و اناب یعنی رجوع کرد به سوی الله که خدای توبه کردم، اشتباه کردم. خب پس معلوم میشه که این دوتا را خدای عزوجل برای مأموریتی فرستاده بود. داود را تفهیم بکنند این مأموریت چه بود. این مأموریت برای کدوم اشتباه داود بود. در این رابطه داستانهایی هست که این داستانها اسرائیلیات است. درسته ما بعضی از داستانها را نه تایید میکنیم نه تکذیب، اما بعضی از داستانها که با عقاید دینی و با عقاید اسلامی و با مقام بلند انبیا در تضاد و تناقض باشد، این داستانها را به شدت رد میکنیم، تکذیب میکنیم، اشد تکذیب. من جمله این داستانها که در کتابها آمده و متاسفانه من این را میگم، شاید شما گاهی تفسیر مطالعه بکنید یا تفسیر فارسی یا تفسیر عربی همین داستان را ببینید، متاسفانه بعضی از مفسرین نقل کردن، فقط نوشتن، دیگه تحقیق نکردن. امکان داره شما هم تو تفسیری ببینید ولی این درست نیست. اون اینه میگن که داود علیه السلام 99 تا خانم داشت. این داستان معروف به داستان اوریا. اوریا یکی از سربازان یا فرماندهان جیش داودی بود، لشکر داود بود. این اوریا زنی داشت، خانومی داشت که خیلی خوبصورت و بلا نسبت زیبارو بود. داود عاشقش شد، نمیدونست چه کار بکنه. آخر به فکرش آمد که این اوریا را بفرسته به مرزهایی که جنگ هست با دشمنان، با کفار، اونجا بفرسته تا همونجا کشته بشه. لذا به اوریا مأموریت داد، اوریا برو فلان منطقه. اونم رفت اونجا جنگید تا که کشته شد. زنش را داود عقد کرد، به همین خاطر فرستاده بود. لذا میگن داستان این بوده. این داستان اسرائیلی هست، از هیچ منبع درستی این داستان ثابت نیست. اما ما که به جای اینکه بگیم نه تایید میکنیم نه تصدیق میگیم، تکذیب میکنیم به شدت، به دلیل اینکه با جایگاه نبوت، با جایگاه پیامبران این داستان همخوانی نداره. یه انسان عادی که بوی از حیا و ایمان داشته باشه این کار را نمی کند. یه پیغمبر این کار را می کند؟ این دروغ محض، افترا هست بر نبی خدا. پیغمبران خدا مثل داود و سلیمان از میان خود بنی اسرائیل دشمن داشتن. بنی اسرائیل که علنی میگفتن سلیمان جادوگر بوده. قرآن جوابشون داد و ما کفر سلیمان ولكن الشیاطین کفروا یعلمون الناس السحر. سلیمان کفر نکرد، جادو نکرد، شیاطون جنات بودن که در زمان سلیمان این کار را میکردن، بعدم به نام سلیمان تمام شد. پس این داستان اوریا یکی از دروغهای شاخدار هست که حضرت علی کرم الله وجهه فرمود هر کسی بگوید این حدیث داود را و این سخن داود را، من او را 80 ضرب شلاق نمیزنم، 160 ضرب شلاق میزنم. چرا؟ چون که کسی بر یک مسلمان افترائی بگوید، دروغی بگوید، 80 ضرب شلاق هست. اما این انسان که بر پیغمبر خدا گفته، بر یک انسان عادی نگفته، این باید دوبله بشه. لذا 160 ضرب شلاق بهش میزنم. قال علی من حدثکم بداود، به حدیث داود. علی کرم الله وجهه فرمود هر کسی این حدیث داود را بگه، علی ما یرویه القصاص، اون که داستان گویان هر جا تعریف میکنن، جلدته 160، من اون را ضرب شلاق میزنم 160 تا. و هو حد الفریة علی الانبیاء، تفسیر مدارک. این حد افترا بر انبیاء است، کسی بر پیغمبری افترا بگوید باید 160 ضرب شلاق بخورد. و تفسیر خازن نوشته، تفسیر بیضاوی، لا يجوز ان يلتفت الى ما
یستره الاخباریون من اهل الكتاب، راویان اهل کتاب می نویسند، نباید بهش اعتبار کرد. الذین بدلوا و غیروا، اونهایی که همه چیز را تبدیل کردن، همه چیز را منسوخ کردن، همه چیز را تحریف کردن. و نقله بعض المفسرین، بعضی از مفسرین هم این را نقل کردند متاسفانه. خب پس داستان چیه؟ اصل داستان چیه؟ ایشون میفرماید تفسیر خازن که خداوند نگفته، در حدیث هم نیامده اشتباه داود چی بود، اما مفسرین یه سری چیزهایی گفتند. یه مفسری مثلا نوشته یه روزی حضرت داود علیه السلام پشت بام خانه خودش داشت عبادت میکرد. وقتی که بلند شد، سر بلند کرد، چشمش افتاد به زن همسایه. زن همسایه حالت خوبی نداشت، لباس نداشت، لذا بر این خدا تذکر داد. بعضی میگن که نه، داود علیه السلام بر خواستگاری کسی خواستگاری کرد، یعنی کسی یک جای خواستگاری کرده بود، اون هنوز جواب نگرفته بود، داود رفت خواستگاری کرد. اینها همه غیر معتبرن، نمیشه به اینها اعتماد کرد. اما چیزی بعضی از مفسرین نوشتند و شیخ ما شیخ حسین علی رحمه الله اینو نوشته، این هم از جای نقل نشده، ولی اگر ما به آیات تدبر بکنیم به این نتیجه میرسیم که این علت درستی هست. خود آیات را شما فکر بکنید، میدانید که اون چه که شیخ رحمه الله فرموده واقعا بجا فرموده. شیخ معتقد است که داود علیه السلام یکی از پیغمبرانی بود که خداوند عزوجل به ایشون علم قضا داده بود. به ایشون چه داده بود؟ علم قضا داده بود، یعنی علم فیصله بین مردم چی بکنند؟ فیصله بکنند. خدای تعالی به وسیله این فرشتگان میخواست داود را بیشتر آموزش بده، به این شکل که وقتی که دو نفر میاند پیشت میشیند، یکی مظلوم نمایی میکند، از حرفاش متأثر نشو، قبل از اینکه از دومی بپرسی اون را ملامت میکنی. این دوتا که آمدند، یکی مظلوم نمایی کرد، گفت که این دوست من، این برادر من 99 تا گوسفند داره، من یکی دارم، این یکی را میگه هم به من بده، من چیزی ندارم، من مظلومم، فلانم. داود علیه السلام متأثر شد، گفت که ظلم میکنه. چرا بعضی از شرکا اینطور ظلم میکنن؟ نباید ظلم بکنه. حالا اشکال داود، اشکال کار داود اینه که خب از اون بپرس واقعا همین طوره یا نه دروغ میگه. قبل از اینکه از اون بپرسه داود فیصله کرد. اینها هم دیگر را نگاه کردند، خندیدند و رفتند، ناپدید شدند. داود فکر کرد بله اینا دو تا فرشته بودند. اشکال کار من چی بود؟ خب من از دومی نپرسیدم که جریان چیه. پس یک قاضی، یک داور شرعی، یک داور و میانجیگر که بین دو نفر منشینه، هیچ وقت از سخن یک طرف متأثر نشه، بلکه دو طرف را گوش بکنه، بعداً فیصله بکنه. خیلی وقت ها هست ما متأثر میشیم از یک سخنی، الان دومی هر چی میگه اصلا تو گوش ما حرف نمیره. لذا داود علیه السلام را الله عزوجل به این تذکر داد. ببینید در ادامه هم معلوم میشه بحث قضاوت است، چیزی دیگه نیست. فغفرنا له ذلك، ما داود را بخشیدیم. و ان له عندنا لزلفا، داود علیه السلام نزد ما تقرب داره و حسن مآب و انجام و عاقبت نیک داره. یا داود انا جعلناک خلیفة فی الارض، ای داود ما تو را خلیفه روی زمین قرار دادیم. فحکم بین الناس بالحق، بین مردم به حق فیصله بکن. پس بحث درباره فیصله هست یا نیست؟
درباره قضاوت است. ولا تتبع الهوا، از هوا و خواهشات نفس، یا به تعبیر امروزی بگم از احساسات پیروی نکن. یک کسی میاد به شما میگه مظلوم شدم، خودم را زده، زنم را زده، بچه‌ام را نفله کرده، فلان فلان، شما هم احساساتی میشی، چند تا بد و بیرا به طرف بگی. نه، ولا تتبع الهوا، احساسات را دنبال نکن، بلکه این احساسات گاهی فیضلک عن سبیل الله، از راه خدا شما را منحرف می کند، گمراه می کند، به بیراه می کشد. خیلی وقت بوده که یک طرف وقتی که طرف رفته یک طرفه برایش گفته، خیلی احساساتی شده، قبل از اینکه طرف را ببیند بشنود حرفش را، زده او را، بهش ضربه زده، اما بعداً وقتی که متوجه شده که اون گزارشات همش دروغ بودن، همش عکس بود، خب پشیمان شده. ولی اون پشیمانی چه فایده داره؟ فیضلک عن سبیل الله، از عدالت، از انصاف، از راه خدا تو را به بیراهه می کشد. ان الذين يضلون عن سبيل الله لهم عذاب شدید، آنانی که از راه خدا به بیراه کشیده میشوند، گمراه میشوند، برای آنان عذاب شدید است. چرا؟ بما نسوا یوم الحساب، به سبب اینکه اینها روز حساب را فراموش کردند. بنابراین الله عزوجل فرمود ها این بما نسوا یوم الحساب، چون به قیامت ایمان نداره، اعتقاد نداره، ترک کرده، یعنی فراموش کرده، یعنی ترک کرده. اما کسی که ایمان و اعتقاد داره، اون باید دنبال عدالت باشه، دنبال حق باشه، دنبال فیصله صحیح و درست باشه. صدق الله مولانا العظیم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم اصلح ذات بيننا وألف بين قلوبنا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. اللهم إنا نعوذ بك من الفتن ما ظهر منها وما بطن. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا، ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا ما أبقيتنا وما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا غاية رغبتنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك ولا يرحمنا. پروردگارا اله العالمین، ما را بر مسیر صحیح بر راه قرآن و سنت گامزن بفرما. پروردگارا ایمان درست، تقوای صحیح، خدا ترسی و خشیت خودت را در اعماق قلب ما جا بده. توفیق عمل کردن به تک تک آیات زیبای کلام الله مجید عنایت بفرما. پروردگار دنیا و آخرت ما را آباد بفرما. به همه ما ایمان کامل، دین کامل، تقوای کامل و همچنین دنیای صالح و رزق حلال عنایت بفرما. اله العالمین خاتمه ما را با ایمان بگردان، آخرت ما را آباد بگردان. پروردگار طاعات و بندگی های شکسته ما را قبول بفرما. توفیق مزید و بیشتر عنایت بفرما. در همه کارها اخلاص نصیب بفرما، مقبولیت نصیب بفرما. ما را از خیر و از لطف خودت و از فضل خودت در این ماه بالخصوص محروم نگردان. اله العالمین مشکلات ما را حل بفرما، مشکلات دینی و دنیوی، مشکلات فردی و اجتماعی، مشکلات کوچک و بزرگ، همه نوع مشکلات را حل بفرما. خاتمه ما را با ایمان بگردان، آخرت ما را آباد بگردان. اله العالمین از ما راضی و خوشنود باش و همیشه در راه رضایت موفق بگردان. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. آمين آمين برحمتك.
الحق صوت قد شجاني وبلغني الحقيقة والأماني، وكان لي السبيل إلى المعالي، ونورا للهداية والبيان.